بکنم از عزیزانی که زحمت کشیدن برای برگزاری این جلسات. بنده میام سخنرانی میکنم، میرم همه سخنرانی رو گوش میکنید، میرید اما عده‌ای هستن از مدت‌ها قبل درگیرشون این برنامه‌هایی هستن، بعد از این هم مکان درگیری‌هاشون پیگیری‌هاشون و بحثشون ادامه پیدا میکنه. ازشون با خداوند متعال و همچنین تشکر کنم از مسئول محترم الله رهبری در دانشگاه استاد و مسئول محترم رهبری در دانشگاه پیام و بوشهر. خب موضوعی که مشخص شده تحت عنوان رسانه و مدگرايي دو بعد داره، اسمش میشه دیگه رسانه و دومی هم مد. من اول دومی رو بگم و دوم اولی، یعنی اینکه اول در رابطه با بحث مد صحبت کنم. ببینید ما انسان ها ذهنمون و روانمون، روحمون که اینا همه که ما تفاوت داره قائلا بر این، اما که حالا من قبلش هم در جلسه دیگه داشتم عرض می‌کردم این نکته رو عنوان مقدمه قابلیت برنامه‌ریزی شدن. خیلی وقت شده شما جلوی آینه نیستید و مثلا به موهاتون شونه می‌کنید و مثلا یه حالت بیکاری گرفتید، یا با زلفار این طرفی می‌کنید و زلفار اون طرفی می‌کنید، یا این مثلا یه حالتی که حالا موهاتون هیچ وقت اینجوری هم انجام قرار نداره. ببینید این از اینا، یعنی خودتون لکن جلوی چشمتون میگید این مدل دیدید شما. انسان اسمش لغویان میگن از سه تا احیانا ریشه گرفته شده. یکی میگه از ریشه نوسان گرفته شده. صحیحه. انسان دائم نوسان داره. یه روز میخنده، یه روز گریه میکنه. یه روز دوستاش شوخی میکنه، یه اسمس برسونه. یه پیامک میکنه. تا میخونه میدن زیر گریه. خبر در میشه، خبر ناگوار میشه. انسان خیلی نوسان داره. بعضی میگن از ریشه نسیان گرفته شده. اندیشه نسیان، فراموشی. آدم خیلی سریع چیزا رو فراموش میکنه، بعضا در گذر زمان فراموش میکنه. آدم فراموشکاره. ما تو قرآن هم داریم که به نسیان انسان اشاره شده و نعمت خداوند رو بهتون بگم. اگر ما فرض کنیم نفر یه عزیزی از دست داده، اگر اون داغ همیشه برای زنده می بود میمرد، مریض میشد. مورد سومم از انس میاد، یعنی خو گرفتن. انسان به زندگی اجتماعی علاقه داره. دقیقاً بحث مد و مدگرایی هم با همینجا ارتباط داره. آقا بحث سه تا گفتی، یعنی یکی از نوسان، یکی از فراموشی نسیان، یکی از انس گرفتن و خو گرفتن. کدوم یکیش از من میپرسید میگم سه تا. چه معنی وجود داره؟ معنی اینشون رو نفی میکنه، معنی اینشون رد میکنه. واقعا انسان ویژگی ها رو داره که حالا یا با رد یا بی رد این ارتباطات برقرار کنه. ریشه شناسی نکتهش اینجاست که ما خیلی وقتا دوست داریم، هممون دوست داریم که توی جمع پسندیده باشیم، دیده بشیم، به چشم بیاد. این هم درد نیست، به شرطی که عقلانی باشه، منطقی باشه و هر نوع دیده شدن خوب نیست، که چیز واضحی. ببینید یه خورده بحث هم این که تخصصیه. اگر خوب این چیزا گوش کردید بقیه بحث هم راحت متوجه میشید. نه ما میگیم آقا این یه نشونه است. منطقه این خیلی غیر تخصصی رو صحبت کردن، بلکه اینطور نیستش. متخصصی بهش لایق در نظر گرفته. میگن یه چیزی هست نشانه است، یه چیزی هست نمایه است، یه چیزی هم هست نماده. این سه تا با هم فرق داره. ببینید مثلا توی انگلیسی هم فرق میکنه. یکی از سیمبل، یکی از ایندکس، اینا با هم تفاوت داره. خب یکی از آیکونه، اینا با هم متفاوت. حالا منظور چیه؟ من نمیخوام بحث نمایش صحبت کنم، اصلا بحثم نیست. اینه که هر چی شما به سمت از نشانه نمایه نماد، از نشانه به سمت نماد پیش میرید، قراردادی میشه ماجرا. یعنی چی؟ یعنی نشانه نیازی بعضا به توضیح نداره. شما نگاه میکنید تشخیص بدید. مثلا چجوریه؟ اینه که یه تابلوی هست زده اون محل امور حیوانات اهلی.
یعنی صدا دیگه من خودم کشیدم مثلا برای محل عبور حیوانات اهلی، اگر به جای حیوان اهلی مثلا بیاد اکثر معمولا حیوان اهلی گاو میکشن، چون اهلی خیلی گاو و حیوان اهلی دارن، فرض کنید بیاد فیل بکشه، مردم باید ارتباط نمیگیرن. شاید تو تایلند فیل یه حیوان اهلی باشه، دقت کنید توی تایلند فیل یه حیوان اهلی باشه، اما تو کل دنیا این حیوان اهلی محسوب نمیشه. گاو اهلی ترین حیوانی که آدم‌ها میشناسن. این نشونه نماد نیست. اگر یک چیزی به سمت نماد رفت باید توضیح بدی. یعنی مثال میزنم، شما صدای بوق اشغال تلفن، این نشونه نیست، نماده. چرا؟ چون خودمون قرار بدیم، هیچ ربطی هم نداره. میتونه این باشه آقا صدای اشغال بوق باشه، بوق ها، این بیشتر رو مخ میارن اینجوری حس بادن بده، اما این صدای بوق آزاده، یعنی خط آزاده. اینا ما اومدیم نماد گذاشتیم. یه مثال برای دیگه براتون میزنم. شما اگه دقت کرده باشید خداوند متعال در خلقتش اینها رو استفاده کرده. یک ارتباط جالبی بین میوه‌های قرمز رنگ و خون انسان وجود داره. در حالی که قرمزی میوه‌ها هیچ ربطی به قرمزی خون انسان نداره. این به خاطر هموگلوبین و گلوبولات قرمزی که خون قرمزه، اما اون قرمزیش به خاطر چیز دیگه است. اما جالب اینجاست میوه‌های قرمز برای خون خوبن، برای خونسازی خوبن، برای تصفیه خون خوبن. انگار خدا خواسته با این رنگ یه صحبتی بکنه با ما آدم. نکته دیگه مثلا آقا گردو شکل شبیه مرده ها، برای مردم خوبه. واقعا انگار یک زبانی خداوند متعال تو خلقت قرار داده، همین رو نشون میده خالق حکیمی هست داره دنیا رو پیش میبره. شما دقت بکنید حیوانایی که زهرآگین هستن معمولا این رنگی که اینها دارن رنگ خطره، رنگ خطر رو بشر خودش تشخیص میده، تو ذاتش هست، رنگ قرمز، نارنجی، زرد. دقیقا ما چراغ راهنمایی ها همین کار میکنن، قرمز و زرد رو میذاریم برای چی؟ خطری، احساس احتیاط. این وقت شما تا الان نگاه بکنید، دقت بکنید، کسی تا الان میوه و خوردنی آبی رنگ ندیده. اومدن به ژنتیک کارایی کردن، مثلا بلوبری درست کردن یا ژله رنگ آبی درست کردن. چرا؟ چون به ذات رنگ آبی رنگ خوردن نیست، رنگ آبی رنگ فساده. کسایی که روانشناسی که میخوان اشتهای کسی رو کم بکنن میگن سفره آبی رنگ یا توی بوشهر آبی رنگ غذا بخورن. باید چی؟ آدم حرف بزنه رنگ ریاضته، رنگ عرفانه، رنگ نخوردنه. این تفکیک روابطی که هستی هستش. اگر ما این چیزی تصفیه شد، من یه بار دیگه بحثم رو تکرار کنم یه چیزی شد، نشونه یه رگی از یه حقیقتی داره که پیدا کردنش آسونه. نماد اینجوری نیست. نماد رو باید توضیح بدید. اگه از این به بعد ما قرار میدیم اگر این اتفاق افتاد یعنی این. ببینید عزیزان، مثلا اگر یه چیزی رو شما نماد کردین نیاز به توضیح مجدد داره در طول تاریخ. یعنی اگر اون توضیح تو برداری نماد بودنش از بین میره. بعد دائم فرهنگ سازی کنید. در کل دنیا عموما از موش بدشون میاد. در دنیا عموما از موش بدشون میاد مردم. چرا؟ چون دائم اینا تو کثیفیات دیدن، تو فاضلات دیدن، موش یه حیوان آسیب رسونه و انبارها حمله میکنه. میونه خوب انسان‌ها با موش ندارن. اگر ما بیایم موش رو به عنوان موجود خبیث معرفی بکنیم، یعنی که کارتون‌ها و انیمیشن‌ها و جای مختلف، مردم خیلی ساده‌تر از این می‌پذیرن. شما بیایم موش رو به عنوان یک حیوان چی دوست داشتنی معرفی کنیم، شاید مثلا یه خورده مثلا دوست داشتنی به قیافت به ذهن برسه، اما این حقیقت ماجرا نیست. اما شما نگاه کن، اونایی که صاحبان رسانه هستن چطور تونستن این کارو بکنن؟ یعنی چی؟ من دارم وارد بحث مدگرايي میشم، خوب دقت کنید. میخوام بگم یه سری مدگرایی‌ها از لیست و بنیان باطله و دسته بشه برگرد به یک سری موضوعات فکریه. اینو میخوام عرض کنم به اون نتیجه برسم. بابت تک-تکش هم میخوام براتون سند و دلیل بیارم. میذارم مثلا ببینید، مثلا در اروپا به یهودیان میگفتن التماس. خوب دقت کنید، به یهودیان میگفتن التماس، یعنی موش فسود. به چند دلیل؟ من دلیلش میگم، اما خودم تایید نمیکنم خود این حرفا.
یهودیان از پیروان خداوند متعال هستن، از ادیان ابراهیمی هستن. حالا تحریف شده که صهیونیستان رو بکنن مثل وهابیای که اسم برن از اسلام هیچ وقت هم به اسلام نرسن. خوب دقت کنید اینا به چند دلیل گفتن. یک، زرندوز بودن یهودی‌ها خیلی پول جمع می‌کنن. گفتن به این مثل نشان تو زندگی مخفی که داشتن، گفتن زندگی زیرزمینی ها، گفتن تو نفس ماوس و موسس، ماوس به معنی موش و موسس به معنی موسی در اروپا چون شبیه هم دیگه بود نامردی می‌بینن استفاده می‌کرد. پیامبر الهی حضرت موسی و صحیح هم می‌تونه استفاده بشه. علی ای حال به یهودیان گفتن دیرسیمون و اینها خیلی جالبه نیومدن نگاه کنید چه اومدن یه چیزی رو عوض کردن. خوب دقت کنید ببینید مثلا در کتاب‌هایی که نوشته میشه اینا خودشون میگن مثلا هیتلر رو شبیه گربه نشون میدادن و خودشون شبیه موش یا اونجا آواره یا شبیه موش ترکیب می‌کردن. ببینید این گربه شبیه آرن هیتلر رو استفاده. یعنی اینا خیلی هنرمندانه واقعا بحث رو انجام دادن. یا موارد دیگه‌ای که در مورد جوز، ارتباط جوز و یهودی‌ها بحث شد. یهودی‌ها اومدن چیکار کردن؟ چون رسانه دستشون بود یه کار جالب انجام دادن. چیکار کردن؟ اومدن موش رو نمادین، یعنی چی؟ یعنی مردم فطرتاً نمی‌تونن موش دوست داشته نمیشه چون آنتیگرسونه. متوجه؟ دائم باید فرهنگ‌سازی ادامه بدن. تو انیمیشن‌ها، تو کارتون‌ها، تو اسباب بازی‌ها، تو تمام اینها موش آروم آروم تبدیل شده چی؟ به یک موجود دوست داشتنی. شما این انیمیشن تاموجری درست میشه همیشه این گربه مثلا بخوره آرزو می‌کنه. همین میکی ماوس که گفتم ماجرای موش باشه یا انیمیشن موش فراش‌فز امثال از اینا تا دلتون بخواد اینها ساختن و کماکان هم چی ادامه داره بعد از این هم خواهند ساخت. برای چی؟ اینا گفتن ای یهودی رو میگی موش، من میام با نمادسازی و مدسازی موش رو تو ذهن‌ها مثبت کنم. حالا یه نکته فقط کافی 5 سال 10 سال اینا کارتوناشو بس کنن دوباره تو ذهن مردم موش نمیشه. چون یه چیزیه که نماد نشانه نیست و نمایه نیست باید دائم همینطور این تزریق فرهنگی صورت بگیره. من برای شما یک انیمیشن پخش میکنم از موش فراش‌فز یکی از قسمتاش. میخوام یه نکته رو بگم. ببینید توی کارتون انیمیشن که فارسی دیده شده خیلی هم دیدیم از شما هم دیدید انیمیشن رو در سوال از بیشتر دیدن. ماجرای یه موشه که کمک میکنه به یه آدمی که خودش رو رشد بده تو جامعه و غذاش دیده بشه. یه سکانسی داره که این موشه این موشه اومده توی این سکانس کمک کرده به این آشپزه و این معروف شده. آشپزه میخواد جبران کنه میاد چیکار میکنه؟ میاد یه چیز برمیداره یه دستمالی برمیداره میذاره جلو دریچه فاضلات یه پارچه انداخته این موشه نشسته پنیر چرب چاقو خودم انگور هم نونه. خب آقا موش چاقو لازم نمیشه حالا میگه عیبی نداره فلان این بحث مهم نیست. اینجا چی رو میخواد جا بندازه؟ نگاه کنید ببینید چجوری اینا چون الان بحث میشه گفتن همین الان بگیم یه سری چیزها نماد برای ما شده دیگه ها. ببینید چجوری اینا میزنه. بعد اومده از موشه تشکر کنه. موشه داره اینجوری میخوره از دریچه فاضلات رو روبرویی یک صدایی میشنوه. متوجه مطلب نشید که دست کنید چاقو پوز سر داره مثل شمشیر زفقار میبینید که میاد دست موشه وقتی میخواد مثلا این چاقو رو بده از چیزی استفاده کرده که چی؟ برای ما یک نماد مقدس. خب یعنی چی؟ یعنی میگه که آقا این مثلا این شمشیر در واقع فکر میگم چاقوی پنیر خوری کلا دو شاخه هست اما نه اینجوری قوس‌دار و قشنگ شبیه شمشیر و نمیدونم فلان. ببینید این میشه اون الگوسازی ذهنی توی ذهن آدما جوری بزن. خب بالاخره میگه زمانی که اسرائیلی‌ها تو صحرای سینا برای مسیحا پیروز شدن یک شعار عجیب می‌دادن.
میگفتن این پیروزی در مقابل خیبر. خیلی عجیب. این در عوض خیبر. اون یعنی خیبر شکن هم علی بن ابی طالب علیه السلام یه تو ذهنشون مونده. همون شعار ما اینه خیبر خیبریات تحیون جیش محمد غالبون او قادمون، یعنی یاد باشه اون خیبر. آخر کار اینا با ماه بهتون بگم آخر ما فصیل اینا رو میکشیم کنیم سر انشاءالله. این وعده الهی انشاءالله ما اون وسیله باشه و محقق بشه. حالا مشکلی که دارم اینه ببین یک موقع از شما میبینید یک چیزی که نازیباست با فطرت انسان جور نیست اومده مد شده. این دلیلش اینه که دو تا اتفاق افتاده. یک، دائم دارن کار فرهنگی میکنن که این از دست در نره، دوباره هم فقط کافی یه بار به فطرتش رجوع کنه از اون بدش کنه. دو یه اتفاق دیگه افتاده، اینو توضیح بدم. من واقعا درخواستم اینه که توضیحی میشه دقت کنید، نکات خیلی جالبه. ببینید عدالت توی معنی عدالت همون چیزی که اصول دین و شما اصول مذهبونه، یعنی هر چیزی سر جای خودش باشه. این تعریف عدالت. نقطه مقابلش میشه ظلم. پول شما باید سر جای خودش باشه، یعنی تو جیب شما. بیا تو جیب من یعنی من ظلم کردم به شما، به زور گرفتم مثلا پولتون. این میشه ظلم. این اصلا خوب نیست. اجرای عدالت، دقت کنید، عدالت میشه هر چیزی سر جای خودش باشه. اجرای عدالت میشه نظم. یعنی اون چیز هر چیزی بده سر جای خودش چیه؟ میگن آدم منظمه. اجرای نظم چی میاره؟ زیبایی. ببینید عدالت این قبول این واقعیت که هر چیزی سر جای خودش میشه. اجرای این مسئله میشه نظم، عادله، آدم منظمیه و نتیجه میشه چی؟ زیبایی. اتاقت به هم ریخته است، یکی میاد توی خونه سریع جابجا میکنه هر چیزی رو میذاری سر جای خودش، اتاقت منظم میشه و مردم میگن چی؟ چقدر اتاقت قشنگ شده. عجیب. میره موهاتو کوتاه میکنی، ترتمیز میکنی، از این حالت ژولیدگی در میاد، میگن چقدر موهات زیبا شده، چقدر چهرهت زیبا شده. حالا یه سوال، مبنای زیبایی چیه؟ نظمه. مبنای نظم چیه؟ اون عدل. فقط کافیه که یک جامعه مفهوم عدالت سقوط کنه. میدونی چی سقوط میکنه؟ بلافاصله بعدش زیبایی، بلافاصله بعدش نظم و بعدش هم چی؟ زیبایی. یا دیگه مرور کنیم عدل، نظم، زیبایی. حالا من این چیز عجیب به شما بگم عزیزان. من میخوام فایل الان براتون پخش کنم، بذارید این تصویر رو بدم ممنون شید. ببینید این یکی از نمادهای این زیتنیستا شیطانگرها. من نمیخوام گفتم اصلا بحثم من 4-5 تا زمانی نمادشناسی مثلا یه صحبت نمیکنم، فقط اینجا لازم است چون بحث مدل. ببینید خبر وارونه نماد ضد عدالت. چون خبر ایستاده نماد چیه؟ عدالت. چقدر جالب. دقیقاً پیروان شیطان از نماد چی استفاده میکنن؟ ضد عدالت. ببین هر چیزی برعکسونه تویی بشه، مثلا صلیب وارون استفاده میکنن. خبر ایستاده نماد عدالت میشه ضد عدالت. چقدر جالب. ما عدالت اصول مذهبمونه، تنها مذهبی مثلا رو کره زمین که این صفت خدا رو آورده تابلو کرده. چیه؟ عدالت خدا رو قبول داره. کسی افروش نگفت خدا 1000 تا صفت داره، چرا ما این عدالت رو آوردیم؟ این افتخار کنید به مذهبتون. بعد 1400 سال این چطور داره میدرخشه. کسایی که پرستندگان شیطانن و پیرو ابلیسن دقیقاً اون چیز رو قبول دارن که عکس بده. حالا یعنی چی؟ اونا غیر عدالت رو قبول دارن، ضد عدالت رو قبول دارن. یعنی چی؟ ظلم. خب نقطه بعد از عدالت چی بود؟ نظم بود. خب ما نظم رو قبول داریم، طبعا این باید از چی خوششون بیاد؟ بی‌نظمی. احسن بر شما. و دقیقاً خوبه بدونید همین اتفاق هم هست. یکی دیگه از نشونه‌های اینا این علامته. حرف آ داخل دایره که حرف اول آنارشیه. آنارشی یعنی بی‌نظمی. چقدر جالب. ما عدالت رو قبول داریم، اونا ضد عدالت. ما میگیم نظم، اونا میگن چی؟ بی‌نظمی. بعد از نظم میرسیم به چی؟ زیبایی. فلذا اونا چی دوست دارن؟ نازیبایی، زشته. ان الله جمیل و یحب الجمال. خدا زیبایی رو دوست داره. اینا دقیقاً میان خودشون بیریخ میکنن. یعنی اصلا یه علاقه دارن خودشون زشت بکنن. مثلا طرف میاد
یه خانومی برمی‌داره عمل جراحی انجام میده، میلیون‌ها خرج میکنه که خودشو بیریخ کنه. 2 کیلو گرم ازش فلز از صورتش آویزونه، هر از چنگای دوباره باید داره عمل جراحی انجام میده که زشت بشه. آقا کدوم آدم عاقلی دوست داره زشت بشه؟ چی شده این اتفاق افتاده؟ باریکالله. 2 تا. 1 اگر دوست داره زشته چون نقطه قبلیه خورده، قبلیه چی؟ نرده. قبل از نرد خودشی عرض و چقدر زیباست که ما گفتم امام اون وقت بیا دنیای که پر از ظلم و زور شده رو چرا میکنه؟ پر از قسطا و عدلا کما ملعت ظلما و جورا. اصلا شیعه افتخار میکنه با اینکه علم برداشته، چون این روزا میدید یه نفر به خودش اینجوری تیریخ بکنه، بدشکل بکنه، یا این تصویر مثلا این خانم زنی که باید خوبوش بکنه، زنی که باید مظهر زیبایی باشه. آقا راست میگه شما دیگه برش کنید، عکساتون 4-5 تا بگیرید و برید به کارتون، برش کنید. خب بذارید نگاه بکنید، بحث تصویری نگاه بکنید. زن که باید مظهر زیبایی باشه بیاد خودش رو زشت بکنه. تا چند وقت پیش همین الان خیلی از ما قالب زنتون میگه صبح از خواب بیدار میشه میگه آقا یه متکا این موهای ما مثلا شکسته، تا اینو درستش نکنیم بیرون نمیدیم. یه لکه افتاده رو صورتمون، آقا تو خیابون بفهم کنار یه آینه ماشین آقا به نظر بابا دهان میزنیم اینو باگش میکنم. اما خیلی عجیبه امروز شما یه سری آدم دقیقا میرن 40 دقیقه جلو آینه که خودش رو بیریخ کنن. چی دهن خورده؟ من بهتون میگم مفهوم قبلیش خورده. دنبال معلول ها نباشید، دنبال علت ها باشید. زشتی نتیجه بی‌نظمی نتیجه بی‌عدالتی. اون اتفاق افتاده که اینجوری شده. بعد نکته دو دائما باید این چون در خلاف فطرته دائم باید چیکار کرد؟ گوشزد کرد. دائم باید گفت اشاره کرد که آقا این خوبه. مثلا شما میبینید که این خانوم که این شکلی بوده چهرش رو تغییر میده و بعد از چند وقت این شکلی حالا نکته آقا آدمیزاد اینو ببینه باید بدش بیاد. اینا میان چیکار میکنن؟ چون این خیلی براشون خوبه دیگه، اینا لازم دارن دائم باید فرهنگسازی کنن. فرهنگسازی هم بهترین حالت فرهنگسازی العلم مفتصغر كالنقش بالحجر. علم در کودکی مانند کنده‌کاری رو سنگه، از کودکی شروع کنن. بعد از کجا مثلا این چیز فطریه من بهتون میگم بری مثلا 2-3 ساله بیاری بذار جلوی زن از گریه نشوی فرار نکرد یا جلوی عکسای قبلی وحشت میکنه. اما این چیکار کنن؟ آرام ذهن بچه رو با این مدگرايي ها آشنا میکنن. مثلا چیکار میکنن؟ این آدمو گندش میکنن تو تلویزیون، بهش احترام میدن، عدل و قرب براش میذارن، کاری میکنن که بچه‌های مردم دورش جمع بشن یا امضا بگیرن. چی شد؟ یک بار دیگه تکرار کنم این مسئله رو که جاری افتاده امروز خیلی از مشکلاتتون تو زندگی شخصی شده. اگر این رفتار همسرتون نازیباست، گفتارش نازیباست، بدونید باید یه سری چیزا تو وجود اون تعریف بشه. دوباره اون بفهمه، به عقلانیت رجوع بکنه، عدل رو بشناسه، نظم رو بشناسه تا زیبایی رو بشناسه. اینا گنده میکنن که بچه‌های مردم ببینن. آقا بعضی از این شبکه‌های ماهواره‌ای ثانیه‌ای مطلبی رو بخوام پخش بکنن پولای آنچنانی میگیرن. چی میشه که فلان خواننده نمیدونم معلوم الحال بهش یک زمان بهترین زمان به قول کنداکتور برنامه که بیشترین بیننده وجود داره رو میارن در اختیارش قرار میدن، میگن بیا فلان چیز رو مد کن، فلان چیز رو برخلاف فطرت. به خدا فقط کافیه 1 سال 2 سال تلویزیونای این سریعیستا رو بهشون بگیرید. مردم شورش میکنن علیه اینا چون فطرتشون اینا رو نمیخواد. هیچ کسی دوست نداره زشت باشه، هیچ کسی دوست نداره نازیبا باشه. اینا به زور عملیات روانی و رسانه اومدن این کارو کردن. اینجا بعد دوم صحبتام شروع شد. گفتم مدگرايي و دوم گفتم چی؟ رسانه. چطور میتونه این کار کنه؟ آقا با رسانه. وقتی بچه کوچیکی که شما میذاری جلو کارتون نگاه کردن، انیمیشن نگاه کردن، دائم داره چیزایی رو میبینی که تو کدومی که از این موجودات عجیب غریب وحشتناک و کنار این بچه اخت میدن، از بچگی نگاه میکنه، میبینه باید با این ارتباط داشته باشه و اون موجود رو دوست داشتنی نشون میدن، مهربان نشون میدن. این بچه میبینه با داشتن اون موجود یه قدرتی داره که بقیه ندارن. انیمیشن های مختلفی که مثلا
موجود خشم‌آلود زشتی مثل فیلم سینمایی ایتی نمیدونم امثالها، موجود فضایی اومده میگه آقا این کنار باشه، درست نازیبا و زشته اما میخواد بهش کمک کنه. آرام آرام ذهن این بچه رو همینجوری نگه دارن تا به اون مرحله برسه که اینا میخوان. زمانی که یک جامعه بی‌عدالتی و بی‌نظمی و نازیبایی زشتی توش نهادینه شد، چه اتفاقاتی سر میزنه ازش من بهتون میگم. این سربریدن‌ها، این کشتار انسان‌ها که به سادگی داره تو دنیا اتفاق میفته. ما وقت ببینیم که جایی که بیاییم با علت‌ها برخورد کنیم، میریم با معلول‌ها برخورد کنیم. یه نفر ماشینش لاستیکش صدا میده، اذیت میشه. میتونه نمیگه معمولا صدای ماشین همه رو اذیت میکنه. وقتی یه راننده میشه یه چیزی قطعی از ماشین صدا میده اصلا خورده. تا اون پیدا نکنه آروم نمیگیره. یه نفر میاد این ماجرا رو حل میکنه. چطوری؟ میاد تمرین کنه تو گوشش. دیگه صدا نمیشه. خدا درسته. خیر. آقا تو صدا رو نمیشنوی، اما ماجرا حل نشد. یه چیز خیلی واضحه، یه چیز آشکاریه. صدا حل نشد. اون علت خرابی ماشین حل نشد. امروز ما باید علت‌ها رو پیدا کنیم. اگر ببینید یک سری از جوان‌های ما دارن میرن سراغ پسندیدن یک سری چیزهای نازیبا، زشت، باید بدونیم یک بار دیگه نگاه کنیم ببینیم که آموزش پرورشمون تو دانشگاهامون، تو تلویزیون این بچه چی به خودش داده؟ هیچ. بگیم آقا این بچه نشست تا ماهواره چی به خورده این بچه داده شد؟ نتیجهش چی میخواد بشه؟ نتیجهش این میشه که این بچه خدمت شما عرض بکنم به سمت نازیبایی میره و جامعه نازیبا میشه، رفتارهای زشت، پرخاشگرایانه، همه اینها بروز پیدا میکنه در رفتار، گفتار، عملکرد این بچه. این هم یک فرد از جامعه، اون جامعه میشه جامعه خشن. آقا طرف بچه 18-19 ساله گرفتن در سوریه دستگیر کرد، ارتش سوریه اینو در حالی دستگیر کردن که پوست صورت یک نفر کنده بود، روی باربیکیو گرفته بود، نگه داشته بود، واسه عکس یادگاری بود. چطور شده یک انسانی تا این حد سقوط بکنه؟ این عمل یک رفتارهای غلط از سر میزنه. ببین عقیده ذهنی شد. حالا اینجا من دلم نمیاد نگم خدا وکیلی بی‌انصافیه، خدا وکیلی اینجا بی‌انصافی به اهل بیت اگه من نگم. عدل رو چجوری تعریف میکنید شما؟ آیا چیزی داریم قبل عدل باشه؟ بله، من اینو نگفتم بگم. از کجا میفهمید چی باید سر جای خودش باشه؟ بر مبنای حق، شناخت حق. و حق هم آدم با عقل نمیشناسه. رسول الله فرمود در منابع اهل سنت هم علیون مع الحق و الحق مع علی. جامعه اسلامی اون روزی که امیرالمومنین رو ترک کرد، نازیبایی ها شروع شد، زشتی ها شروع شد و کار به جایی میرسه که فرزند پیامبر خدا در کربلا اون اتفاق میفته. شیعه دنبال حق، پس عدالت رو قبول داره و پیش میره. خوب دقت کنید، به نظم میرسه. امیرالمومنین فرمود اوصیکم بتقوی الله و نظم امرکم. وصیت امام شهید ما، امام داشت شهید میشد که امام معصوم بعد خودش گفت پسرم اوصیکم بتقوی الله و نظم امرکم و نتیجهش میشه همش چی؟ زیبایی. از حضرت زینب پرسیدن ای دختر علی چی دیدی امروز؟ ابن جلالش پرسید. حضرت پاسخ داد ما رأیت الا جمیلا. شیعه که جز زیبایی نمیدید. نگاه بکنید، این عینه. اگر آدمی حق طلب بود به زیبایی میرسه، باطل طلب بود به زشتی میرسه. حق، عدل، نظم، زیبایی. باطل، ظلم، بی‌نظمی، زشتی. دو تا سیستمی که در جهان حاکم میشه. این کسایی که طلب نورن و دنبال امام زمانن و عده‌ای که طالب ظلمتن و تاریکی دوست دارن. شما مثلا می‌بینید سیطریستا، این شیطانگراها، اینا عجیب به تاریکی علاقه دارن، عمدن از رنگ‌های استفاده میکنن که بله بخواد یادآور تاریکی و ظلمت باشه. و این نشون دهنده چی؟ نشون دهنده که این ذات طرف داره تغییر میکنه، تفکرات طرف داره تغییر میکنه. خوب به این دقت بفرمایید. چقدر قشنگ ما هرچی از هر جایی برسیم ببینید. اونجا تو آیه قرآن رو بلا تلبسوا الحق بالباطل
گفت آقا حق با باطل لباس نپوشونید و در حالی که و انتم تعلمون و تکتمون از حق و انتم تعلمون، شما میدونیدم چی درسته، عمدن دارید این کار میکنید چون غریزتون باطل میخواد. من میدونم این پول مال من نیست، اما غریزه میگه برو بدون، با این پول میتونی بری در خود رفاه به وجود بیاری. میام ظلم میکنم در حق این دل من، دل باطل خواه شده، به باطل میدونه و لذا بسن تو زشتیدم و اون جهنم حقیقی که اون دنیا وجود داره و همونطور که قرآن ترجمه کرده است و عده‌ای در آن خالد خواهند شد، برای هیچ شکی وجود نداره. نتیجه این زشتی هایی که ما همینجا به خودمون میبریم، ظلم و ظلمتی که ما از همینجا به خودمون میبریم، ظلم ریشش با ظلمت یعنی تاریکی یکی از همینجا برمیداریم با خودمون میبریم. امروز اتفاق دنیا افتاده، اینا مردم رو دارن کنترل میکنن، بیچاره کردن مردم دنیا رو. میدونی که مردم بفهمن دارن کنترل میشن از طریق رسانه، رفتارهاشون داره کنترل میشه. خانواده مسلمان رفتار جنسی و زناشویی خودش رو بر مبنای فلان فیلم پرنو مستحکم قرار داده، چیزی که پر از زشتی است و نازیبایی و در نتیجه غیر عقلانی است. کجای کاریم ما خودمون داریم این کار رو انجام میدیم. ما داریم برنامه‌ریزی روانشناسای مثال خیلی خوبی دارن. کشف یه حشرات خیلی اتفاقی پیدا میشه بپره چند برابر قد و قواره خودش. میان اگه چک رو بذاره توی لیوان میپره بیرون، یعنی به چند برابر قد خودش. روانشناسا یعنی کار میکنن روی این لیوان یه شیشه سمی، یعنی 2 میلی شیشه خیلی نازک بوده. این چک نگاه میکنه تو زندانه اما متوجه نیست، چرا؟ اصلا میله ها رو نمیده. بدترین نوع زندانی شدن اون نوع از زندانی شدنه که شما میله ها رو ندیدید. اگر میله زندان رو ببینی همیشه به فرار فکر کنی، اما اگر نفهمی زندانی هستی، در همان نفهمی به سر میبری و در جهالت میبری. این شیشه رو میذارن روش، این چک شروع کنه پریدن، سرش میخوره به شیشه. 10 بار 20 بار که چک توی اون لیوان باشه، شیشه هم روش باشه بپره، یه اتفاق میفته. شما شیشه هم که دیگه بردارید تا آخر عمرش از توی لیوان نمیتونید. چی میشه؟ میزان پرشش دقیقاً تنظیم شه با همون میزانی که به ارتفاع شیشه میرسه. یک خورده کمتر که سرش به شیشه نخوره. بعد دیگه نگاه زندان نامرئی رو براش ساخت. شیشه هم حتی برداشت. اون تا ابد زندانی. ببین چرا؟ چون وجودش شد زندان. چون تمام وجودش الان زندان، خودش رو زندانی کرده. امروز بشر خودش رو زندانی کرده. چجوری؟ از طریق همین رسانه. شما میگید یک میاد یه دونه شلاقش رو نمیزنه، همینطور رو هوا یه صدای در میاد شپلق اینجوری میزنه، شیر سلطان جنگل دفاع اینجوری باید سوزش. اون یه نعره بکشه جفت پرده گوشه برای پاره، اما هیچ شا خود داره. فیل به اون قدرت، به اون عظمت ماشین جا به جا میکنه. شما میبینید توی سیرکان میبندنشون به یه دونه چوب خیلی نازک، از گشتگی هم بخواد بمیره اون چوبا نمیشنن. چطور اینجوری شده؟ اینو شرطی سازیش کردن. چیکار کردن؟ این فیل وقتی بچه بود، کوچیک بود و زورش نمیتونست زنجیر رو پاره بکنه، میومدن به پای این زنجیر میرفتن، بعد میرفتن به اون ستون یا یک دایره رو قرار میدن بیرون اون دایره که اندازه طول تناب پایه اینه برق وصله به زمین. دقت کنید برق به زمین وصله. بعد این فیل غذا می‌داشتن جلوش، درست نمی‌شد، می‌دوید سمت غذا، پاش یهویی گیر می‌شد می‌خورد زمین. 20 بار 30 بار 40 بار، یک سال این که تکرار می‌شد، این می‌فهمید من از این تناب بیشتر نمی‌تونم. حالا اون فیل بزرگ شده، فقط کافی یه اراده کنه اون تیر و تیرک و همه رو اونجا بکنه، اما هیچ وقت این کار نمی‌کنه. جالب دایره می‌کشن با رنگ، تنابم از پای فیل باز می‌کنن، از اون دایره بیرون نمیره، در اون دایره میمیره از گرسنگی. زندانی که خودش به وجود آورد. چرا؟ چون ذهنش شد زندان. باور میکنید بهشون میگن آیه داره تو قرآن؟ خدا میگه شیطان شما رو که میخواد گول بزنه با ذهن قلب شما برمیده، میگه شما رو اغوا میکنه، میگه یه کاری میکنه خودت بیچاره خودتو میکنی تو زندان و خبر نداری.
قال فبعزتك لأغوینهم اجمعین. گفت خودت شیطان قسم خود گفتن اینا رو اقوام کن. اون دنیا آیه داریم جهنمی تا شیطان رو ببینن یا خودت نگه دار همین در سوخته بود. شیطان یه کدومتون دستتون رو به زور گرفتن بردن ها، کدوم تنها رو انداختن کشیدن، یه خطی کشیدن از این خط خودت ببینن. همین رو میگه من شما رو دعوت کردم به این کار گوش دارید. پیغمبران دعوتتون کردن گوش نمی‌کنید. به من که دست کدومتون رو زیر اینی اخاف من الله رب العالمین. من خدا میترسم. آیا آدم ها چیش بوده؟ مثلا خدا میترسی با این بلا رو سرمون آوردی میگه من خدا میترسم. ما خودمون که آخر الزمان این ویژگی روش میکنه که این صهیونیسم جهانی با سلاح رسانه این دجال میاد وسط چیکار میکنه؟ یه کاری میکنه مردم مسحور میشن. مسحور یعنی عقلشون کنار میره، تابع یه سری رفتارهایی میشن که ذره توش عقلانیت باشه. آقا به پیر به پیغمبر نزدیک نصف کردای کتاب دین خریدته. به خدا خریدته. ببینید چیز یارو میگه سنجاق ساختن چهارم. آخه این سنجاق چه درد؟ کجا قراره تو؟ نه همین پس برای نیست چی رو داشت نشون میده یه بابای 14 باید دور خودی شد. تو کتاب گینس هم نماینده فرستاد گینس چون اونجا بایستاد 2-3 تا دوربین گذاشتن که یه دقیقه بابا باید نگید. بعد همیشه که میشرشید کتاب دستش گرفته بود نمیدونم چه خود چه اهمیتی داره اون 14 تا دور. اون میگه این رفتارها باید مد بشه. اگه میخواد تلویزیون ببیننه باید از این کار به خدا خریت جهنه. آها ببین کار به کجا رسید. مانزونی هنرمند نقاش و مجسمه ساز ایتالیایی مدفوع خودش کرد توی قوطی‌های همشکل و هم اندازه هم وزن مدفوع خودش طلا فروختن و مردم خریدن. چیه؟ مدفوع مانزونیه. یکی از این کار ایشون 1930 انجام داد. 1930 این چه بوده؟ یکی از این قوطی‌ها 3-4 سال پیش در لندن در یک حراجی 144,000 پوند به فروش رفت. 144,000 پوند یکی از قوطی. چیه؟ مدفوع. آخه چه اهمیت به گور بابای مانزونی؟ تبرک نعوذ بالله یه باعث شفاعت میشه. آخه آدم به یه جایی رو میرسه به درد بشریت میخوره. چیه؟ خریت و جهل مردم گرفته میشه را چون به جایی که تابع حق باشن تابع باطل شدن، چون به جایی که سمت عقل برن سمت جهل باشن. این اتفاق داره میفته به خدا رسان کار مردم. رسول الله فرمود در حدیث معروف حذیفه دیگه پیام پرده خونه کعبه رو گرفت و فریاد میزد. در حدیث حذیفه اونجا از حذیفه بن یمان میگه که بابا بدون این اتفاقات خواهد افتاد. اشتهر الناس به جهله. میگه اون زمانی میرسه که انسان به جهله، انسان به جهل خودش مشهور میشه. این کارهای اثر نادانی و بی‌عقلی انجام میدن مشهور میشن. یعنی چی؟ یعنی چیزی هم مشهور میشه و خبرش برسه. نگاه کن این رسانه در اختیاری گوشبندان رو برای رو همه خونده. من خیلی دقت کردم به چهره یا خیلی عجیب اونجور نگاه میشه. همه یکیشون که میپره دیگه که میپره تا قبلش مثلا همینجا رو هول میدن نمیرن. یکیشون که میپره دیگه گوسفندان اصلا معروفه دیگه میگه اول گوسفند که پرید یه میده نگه داریم. ما آدمی ما گوسفندش یه نفر یه کاری کرد به عقلش رجوع کن، به فکرتش رجوع کن، ببین زیبایی داره، ببین سر جای خودش این رفتار، این گفتار، این پوشش، این لباس یا نه؟ چون فقط دوست داری دیده بشی داری این کارو میکنی. صرف دیده شدن مهمه؟ به چه قیمتی دیده شدن مهمه؟ این خیلی مهمه. این مهمترین مسئله است که ما بهش فکر میکنیم. وگرنه رفتارمون زشت میشه. بعد چقدر میتونه عمر کنیم؟ 70 سال، 80 سال، 100 سال، چقدر میتونه؟ بعد یه لحظه میگه عجب از این دنیا جز زشتی با خودت نبودی، فلذا مکانت هم تو اون دنیا زشته. بشه جهنم خودت گله نکنی ها.
خودت بوده تازه و یعفو عن کثیر چقدر میشه بخشی خیلی هاشو بخشی چون الرحمن تو خودت جهنم زشتی محیط جهنم زشته پر از بدی هاست میگه چرک و خون می‌نوشن ببین از زشتی و بدی داره صحبت میکنه چون دوست دارن محیط زشته ما با خودمون داریم اینو میبریم عزیز من یه مثال خیلی قشنگی میبریم این مثال واقعا فوق‌العاده است وقتی هم نگاه میکنیم اون مثال خیلی قشنگه بدونید صاحب مثال خیلی آدم خبره‌ای بوده میبینید این مثال مال حضرت رسول وقتی هی میادن به پیامبر رجوع میکنن آقا اون دنیا چجوریه اون دنیا چجوریه حضرت من چجوری به اینا بفهمم من این مثال هستم حضرت من ببینید یه جنین تو رحم مادرش وقتی به دنیا میاد این دنیا چقدر تفاوت هست برو به این فکر کن به اون محیط و این محیط بیرونی خب همونقدر همون شکلی از این دنیا به اون دنیا حالا نگاه کن من یک سوال از این گفتم جنین تو رحم مادر قرد کنید که سوال سلام علیکم آجان من پسرم معاهد در نزدیکی که کامل شده جنین میخواد به دنیا بیاد میگیم ببخشید این چیه شما دارید کار کنید مثلا قرد کنید اسمشم میگیم میگه به چه دردی میخونید هیچ درست شده توی رحم بهش کردی درد بخونید این هیچ دست بشه دست هیچ این چه چشم به دردم نه تاریخی میگه میگه که این حس بویایی نه اصلا معلقه در یک مایهی معلقه اصلا بویایی معنی نداره عجیبه بعد هیچ میگه ببخشید آقای جنین میگه بله میگه عضو خانه شما پاهات کامل رشد پیدا نکرده بری اون طرف اذیت میشید میگه جرس پاهم رشد نکرده ملیکا بشه در پاهم میگه اون برنده دریم مکان چی از اون برنده شنیده دارا میگه بعد بهش میگه خب چیکار کنیم میگه نچلی تو هم بنده نافو بکر چرا؟ چون تمام شناختش رو واسه چیه؟ بنده نافه خورده خورده بیشتن میگه بابا این بنده ناف میرونه این به درد نمیخوره از دهان قرار تغذیه کنید میگه برو فکر هر چی بهش میگه گوش نمیکنه میگه بابا پاهات رشد پیدا نکرد و اذیت میشی یا چشمات رشد پیدا نکرد کامل نکرد تکامل پیدا نکرد اون وقت اذیت میشی بقیه میدونن تو باید بشینی اذیت میشی بقیه میبینن تو نمیبینی اذیت میشی ها در خودت دارم میگه ول کن بنده ما همین دنیا اینجوریه دارم بهت میگم عزیز دل من دست و پای معنوی تو پیدا کن اون وقت اذیت میشی میگه نه این مهمه میگه این اصلا به درد نمیخوره اون دنیا میگه آدما محشور میشن میگه یک شخص زبونش گیره دست و پاها گیر کنه ببین چیکار کرده این وقت خیلی خبرکشی کرده و دروغ گفته و گناههای زبون زیاد انجام داده اون دنیا بقیه جایی نمیتونه بوده میگه آدمایی که شکم پرست و شکم بارن شکماشون خیلی گنده میشن به جوری که باید شکماشون رو بکشن با خودشون دقت کنید شکم رو با خودش بکشه طرف ببره اینقدر سخت بشه بقیه سبکبال میتونن میرن راحت گذر میکنن از اون پل صراط میگذرن او سقوط میکنه من به شما بگم او زشتی رو با خودش برد او اون دست و پای معنوی معلول رو با خودش برد حالا این مثالی که میزنه طرف حالا شکل عجب یعنی جویا واقعا برای که اون جنین دست و پا داره در حالی که تو اون محیط داره برای که اون یک چیزی رو داره رشد پیدا میکنه برای دنیای بعدیش لازمه امروز 78 سالی که میخواد عمر بکنه خیلی خوب عمر کنه با این عمرها و تصادفها و سکته‌ها و اینا چی میخواد بزنه نصف عمرش که جوونیشه و حواسش باید به یادگیری باشه اگه تو جوونی بار خودتون رو بستید وگرنه بعد اون واقعا سخته هم قدرت حافظه میاد پایین هم این سری رفتارهای غلط عادت میشه اصلا شرطی میشه سخت تغییر دادنش درسته؟ جوانی سرگرم چی شده؟ سرگرم یک مش مزخرفات با چی این مزخرفات تو ذهنش داشت بار بستنه میگه بیا زشت باش بیا این کار غیر عقلانی و احمقانه رو انجام بده تا معروف بشی تا تو چشم بیاری
بیا خودت رو تعریف کن با غریزه. 6 سال 7 سال زیبایی داری، دختر خانم اوج زیبایی دختر خانم میگن آقا 6 7 سال دیگه طول میکشه، یعنی چهرهش کامل میشه قبل چهره کامل نشده، یه 6 7 سال میگن حالا حرفایی میزنن حالا طرف صبح داره میگن 27 سال مثلا اوج زیبایی یک زن. بعد از اون آرام آرام دیگه دوباره چی رو شروع میشه، دوباره همین صعودی که کرده دوباره نزولش شروع میشه. این ماکسیمومی که به این سهمی به نمودار سهمی که اونیه، این ماکسیموم جایی که تو زیبا دیده میشه. اما اگر تو خودت رو تعریف کردی که فقط خوشگلی صورتم و این قیافه اینجوری کردن، موها رو اونجوری کردن اینا برای مردم مهم باشه، تو فقط 6 7 سال تعریف میشی برای انسانیت و اون 6 7 سال دقیقاً غریزی پلنکلر یک زن معلومه زیبایی نداره، معلولیت زیاد داره، به بنده خودش معلولیت پلنکلر رو میشه کنید. بابا تو بگو این بنده خودش خودش سالم بود، اما امروز ما داریم اسمشون میکنیم. اما کسایی بودن آقا سوپرستارهای سینما بودن اومدن یه بردهی تو چشم اومدن تموم شدن رفتن، اصلا یه با خبر میشه. آقا آلندلونی که میگفتن خودکشی کرد، از تنهایی خودکشی کرد. نیست راستان تعریف شده به زندگیش برای که تو چشم بشه تمام شد. دیگه آقا کامومه که چیزی که خوشگلی داشته باشه، خوشگلی تنش خدا برو کنار یکی دیگه باید بود. اما وقتی نفر خودش رو انسان معرفی کرد به دنبال همون دست و پای معنویش درست پیدا کنه، اون دنیاش رو درست بکنه، اون موقع ماجرا فرق میکنه عزیزم، اون ابدی میشه. این باعث میشه امروز بعد 1400 سال من رائفی برای اون مشکی تنم کنم، یا برای اون مشکی تنم کنم با افتخار، محاسن بذارم مشکی تنم کنم با افتخار برای او و غرور داشته باشم به پیرهن مشکی و لذت ببرم و امید داشته باشم این پیرهن مشکی اون دنیا به دردم بخوره. این چرا؟ چون برای من زیبایی به اسم گذاشت. بعد از 1400 سال مردم یه جوری میزنن تو سر و کله‌شون انگار عزیز از دست بدن. همه درود و رحمت میفرستن و هر کی فحش حواله یزید و سیستم یزیدی و ظلمت میکنن به خاطری که اون زشتی به بازو داشت از خودش. آقا بچه 6 ماه رو زدن کار زشته، به خدا هر فطرتی نیست، فقط کافی آدم به چی؟ به فطرتش رجوع کنه. اما جالبه بهتون میگم همین الان که من شما دارید صحبت میکنید تو عراق یه عده دوباره هم دارن همین کارو میکنن. سازمان ملل اعلام کرد در سوریه نزدیک به 180 هزار ملت 56 ماه فقط دارزده بده در این مدت، یعنی پیدا میکنن توی خونه میدن. چرا این زشتی؟ برای اینکه میدونی چون تبعیت نفس و غریزه رو قرار دادن، عقل رو گذاشتن کنار، به سراغ باطل رفتن، ظلم و ضد عدالت، ضد نظم، زشتی طرف تمایل پیدا میکنه به بدترین رفتارها. امروز دنیا رو چی گرفته عزیزم؟ به خدا زشتی گرفته. الان شما میگید بشر میتونه خودش رو مدیریت کنه، خدا بشری نمیتونه مدیریت کنه. اثبات میکنم خدا شاهد بشر نمیتونه خودش رو مدیریت کنه. گفتن امام نمیخوام خودمون مدیریت کنیم. بسم الله اگه میتونید مدیریت کنید پس این 1 میلیارد و 800 میلیون گرسنه روی کره زمین چیکار میکنن؟ گرسنه مطلق و مزمن. اینا از کجا اومدن اگه شما میتونید خودتون مدیریت کنید؟ نمیتونید، دروغ دارید میگید. شما بدون ولی معصوم به غیر از حبل الله المتین هیچ کاری نمیتونید انجام بدید. برید آقا تمام این اسما رو انتخاب کردید، لیبرالیسم، فاشیسم، کمونیسم، همه این اسما رو انتخاب کردید. 10 دیگه هم اگر باشه انتخاب بکنید جز بدبختی به بار براتون نمیاره. آقا نه ما سازمان ملل میزنید خودمون میتونیم درست کنیم. اگر سازمان ملل میزنید این انسان که در افریقا داره زندگی میکنه این انسان نیست. اینی که تو آفریقا داره این آدم خدا گواهی این انسان، اینی که دور و برش علف سقف شده از زمین حاصلخیز اما او گرسنه است. میدونی چرا؟ چون کشورهای غربی نمیذارن اون کشاورزی کنه. بذر اصلاح شده بهش نمیدن. چرا؟ نه بذر بهش میدن. اون صبح تا شب درگیر جنگ شده داره میجنگه. برای چی؟ برای جنگی که خودش هم نمیدونه چی. چون رسانه‌ها برای او دائم دارن جنگ میکنن. برید من حرفی که من میزنم رو گوش نکنید، برید مستند موبایل خونی رو ببینید. خود غربی‌ها ساختن در مورد نفت نوکیا
در کشتار مردم آفریقا و جنگ افروزی برای غارت الماس‌هایی. شرکت نوکیا بین دو تا قبیله جنگ میندازه، بین دو تا کشور جنگ میندازه، اینا با هم بجنگن، اسلحه لازم دارن، اسلحه رو این بهشون میده، در عوض مستقیم الماس میده. برای چه بتونه الماس میشه؟ هم الماس رو میگیره، هم اسلحه رو میشه. 81% پول نفت عربستان سعودی دوباره برمیگرده. 89% پول نفت عراق دوباره برمیگرده. این زیباییه. 1 میلیارد انسان گرسنه افتادن تو دنیا دارن گرسنه مطلق، یعنی برای یک وعده غذا ما گرسنه مطلق تو کشورمون 1 نفر هم نشده بشه. گرسنه مطلق یعنی هیچ غذا دیگه نمیشه. یعنی اینجا آقا حداقل میره توی مدرسه خط میذاره سلام علیکم فاتحه میره میشینه نهار رو بخوره. میره در بیزستان خودشه کنار خیابون دراز میکشه یه 4 تا پول براش میندازن، یه 4 تا 500 میره اینو مرمری میخره میخوره دیگه. اینه دیگه فوقش دیگه. اینم زیر نمیاد. صبح تا شب میره دنبال یه ریشه گیاه پیدا کنه که بتونه بخوره. این طرف دنیا یه نفر از چاقه میره، یه نفر از طرف دنیا از گرسنگی. امام زمانی که من و شما منتظرشیم امام اینام هست. دلش برای اینام نیست. به امیرالمومنین گفتن این کارو کن اون کارو نکن، ظلم بکن فلان. حضرت میفهمید ببین دنیا رو ببینید هر ارزش جهان مشکلی میبینن. چقدر خوشگل علی بن ابی طالب جورجورد عاشقش شده. امامت نمیفهمید چیه ها. بعد یه عبارت قشنگ داره جورجورد میگه مادر دنیا از دادن همچون علی عقیم شده. میگه امکان نداره بر مبنای علم احتمالات دوباره یه علی به دنیا رو مگه میشه یه نفر اینقدر قشنگ بشه؟ نمیدونه که همین الان یه علی حی حاضر هست. نمیدونه چون امامت نمیفهمه من بخوره رسیده. چرا؟ چون به فطرتش وجود و هم نصرانی بود، مسیحی بود. جلو ابا عبدالله وایستاد گفت چقدر تو خوشگلی، رفتار تو چقدر زیبایی از وجود تو از منش تو میباره. من با یک بنده خدای جلسه‌ای داشتم، حالا اسمشون نمیبرم چون ممکن بعضی بشه. خیلی انسان بزرگواری روحانی سید، اصلا انسان عجیب غریبی بود. آقا من تا 1 هفته بعد از اون جلسه خدا نباشه یاد اون جلسه میافتادم حد می‌کردم. اینقدر رفتار این آدم زیبا، صحبت کردن این آدم زیبا، لبخندی که دائم بر لبش بود، اون دقتی که صحبتش می‌کرد، اصلا احساس شأن و شخصیت می‌کرد. میگفت که بابا اینه ببین پیغمبرش کیه. خدا دنیا رو زشتی گرفته، مردم به سطور میاد، امام زمان میاد به فطرت‌هاشون رجوع میده. مردم رو چجوری داره نگه میدارن بار هستن با ما به مجبوری جهون بخشش رو گذاشته فقط دنبال این که چون لقمون رو نیم ساعت 1 ساعت در طول روز این ولی نگه داری آفره. چه عملی عمرت رفت تموم شدی. همش جنگ، خون و خونریزی، کودکان ناقص الخلقه، اینا والا آدم امیرالمومنین وقتی خبر بشه که ظلم شده در حق یک پیرزن یهودی، این ظلم در چه حقی بود؟ یک آهن به پاش می‌بستن، زن‌ها موقع که می‌رفتن گیرین می‌کردن خلخال اومدن از پا یک پیرزن یهودی چند بودن بودن. علی بن ابی طالب می‌فرماید اگر مردی از شنیدن این داستان بمیره علی او رو ملامت نمی‌کنه، مرگ بر او روا. خیلی اتفاق مهم و بزرگی افتاده. ببین چقدر رقیقه، چقدر دقیقه ظلم ولو یک پیرزن یهودی باشه. ببین امروز دنیا رو گفتید مدیریت کنید ولی مفهوم نمی‌کنید، حبل الله نمی‌کنید، حبل من الله و حبل من الله شما فرق داره. قسم الله مدیریت کنید. اصلا مدیریت دنیا جز این دو چیزا بیرون نمیاد. اینا انسان هست. آمریکا اضافه تولید گندم خودشون میریزه تو دریا برای اینکه قیمت گندم بالاتر نگه کنه. فقط کافیه بده این بدبخت‌ها گرسنگی پیدا کنه. پروفسور دکارتوس که تو زمین اسلام خونه می‌دادن تو سرم گریه کردم من برای این.
نوشته فقط کافی ادرار مردم غرب و اروپا رو بدید به مردم آفریقا از سوء تغذیه نجات پیدا کنه. چون تو ادرار اینا اضافاتی هست داره دست میشه، غذاشون لازم نداره، گلوکوز اضافه، پروتئین اضافه، ادرار اینا رو بدید اینا بخورن درست میشن. دنیا صحاف نداره، دنیا مدیر نداره، دنیا به سمت زشتی رفته، مردم رو نگه داشتن مثل به وقتی یک گله گوسفند مردم رو نگه داشتن بلان شما بزرگوارا نگه داشتن فقط چیکار بکنن با رفتانه هاشون صبح تا شب درگیر این باشه که سلیمان پاشا امشب میره پیش قدرتش. یک تاریخ جعلی مزهک که آقا فلانی و فلانی چی بود، چه اهمیه، در دنیا رو تو دست گرفتن، نفت رو دارن میبرن، تیکه میکنن. بابا خدا نیاره اون روزو، باید سرتون میاد تا بفهمید اینا حقیقت، اینا اتفاقه. یا دانشگاه 200-300 خونه 200-300 تا شهید لم دادیم اینجا، امروز داریم جمع شدیم دور هم داریم صحبت میکنیم، خوری میخونیم برای کل دنیا. ما جلوی اسرائیل خوری میخونیم، میفهمی یعنی چی؟ کاری داریم میکنیم که آمریکا جرأت نداره. چی جرأت نمیتونه جلوی صهیونیست وایسته؟ یا دانشگاه خونه 200-300 هزار تا جوون رو که رفتن پرپر شدن. من خیلی از این شهرها میرم مزار شهداهاشون وایسم، خدا وکیلی وایسم افسوس میخورم، میگم الاسف که یه عده امروز اینجوری پا بزنن و خون آفری میخورن. ببینید زده تاریخ تولد سال شهادت کم کن، ببینید 17 20 18 19 14 15 ببینید بابا اینا جوون بودن، اینا عشق داشتن، اینا عاشق شده بودن، بعضی از اینا هجلش نوبل کردن بلند شدن رفتن. این انصافه؟ آدمایی که زشت میشن اینجوریه. چرا؟ چون مدگرا چی شده؟ مد شده گوشی‌ها رو عوض کنن، مد شده ماشینا رو عوض کنن، مد شده مبله رو عوض کنن، مد شده خونه رو عوض کنن، رنگ سال اینه. چی پشت سر اینا؟ هی باید بره اینا رو عوض کنه، میشه اضرار. از اون وقتی که فقیر باشه، بدبخت بشه، این طرف رنگ لعاب خونه‌ش رو عوض بکنیم. ماها هممون شریکیم. بعد یک جوون خون قرمز خودش رو، خوشگل خودش رو بریزه برای اینکه من تا امروز آسایش داشته باشه. بله اگر ایران امروز جلوی اسرائیل وایساده، اگر تقصیری هست گردن موته. به ما چه تو روزایی یاد گرفتیم میگم اتحاد نمی‌کنه. ما یاد داریم، ما حسینی هستیم، ما دنبال زیبایی هستیم، ما می جنگیم برای استقرار زیبایی، اما یه چیز دنیا میگن اینا آدم نیستن، اینا حیوانن و درش بابا اینا سیاه‌پوستن، اینا چه انسان نیستن. بعد از اون طرف میان برای سگاشون عروسی میگیرن، پولها خرج میشه که آقا فلان پره همه اینا. یکی از برنامه‌های دائم من و تو سگ‌بازی دیگه. این سگش با سگ اینجوری گفت، این سگ اینجوری کرد، این سگ اینجوری راه رفت، این سگ نشسته. حالا این دیگه نبوده. من گذاشتم مثلا تاکسی کنار هم دیگه بیاد، یه موقعی قفل کنیم. ولی چی؟ حالا همین این توی هندوستان باید به روی بچه وایسته که اون اروپاییه بیاد یه پاپاسی، یه پنی، یه دلار، یه کوک، یه زهرمار بندازه که این بچه دلش بسوزه بیاد برد. خاطر خیستری سرزمین‌های دنیا من. عزیز دل من میگن فقط کافیه سیستمی که هلند برای تولید غذا داره به بقیه مردم دنیا داده بشه گرفت. دقیقاً قدش موجوده بشه همون سیستم تولید غذا که هلند هست به بقیه مردم دنیا داده بشه به 30 تا 45 میلیارد نفر میشه غذا داد. گیر غذای 2 میلیارد موجود 1 میلیارد 800 روز بزنن بیشتر. هی سازمان ملل فاو کوف زهرمار درست کردن، اینا همش شروعه، اینا بازی نخور به بهانه حقوق بشر تو عربستان مهم نیست، فقط تو سوریه مهمه. تو عربستان گردن دارن میزنن، سوریه مهم نیست. تو عربستان زن حق نشستن پشت ماشین خاموش نمیشه، پشت ماشین خاموش، پشت رول ماشین خاموش بشه، پشت برخورد میشه، روشن باشه که پوستشو میکنن رابطی هیچ. انتخابات ولی فرمایشی هم ندارن،
او نماد روسی و امریکا خوبن، هر روز اوباما اونور اون بلند میشه میره اون طرف، اون بابا بشر ما رو محصور کردن و محصور کردن در رسانه. صبح تا شب وقتمون گرفتن با یک مش مزخرفات و یک مش شوم‌اندازی‌ها، بشه فلانی چجوری میخونه، فلانی چجوری میرقصه، اون چیکار کرده، یک سری رو 10 بار تکرار بشین نگاه کن، عمرت بگذره بره اونا کماکان بسازن بیان جلو. امروز می‌بینی تو سوریه چی شده؟ سوریه که از امن‌ترین کشورهای خاورمیانه بود، سوریه که کشور سیاحتی و زیارتی بود. ببینید چه اتفاق افتاده. کار به جای مثل مردم کارشون رسیده به خوردن گوشت حیوانات حرام گوشت. اینا مسلمونن. چه تصمیمی میگی سر من شما؟ چه کسی که امضا به من شما ندادن بهتون بگم. اگر ما هم درگیر زندگی خودمون شدیم، درگیر فراموش کردیم آرمان همون، یادمون رفت آقا برای چی انقلاب کردیم، برای چی قیام کردیم. هی امام میگفت آقا انقلاب مستضعفین در مقابل مستکبران اینه چی؟ مستضعفین همینان، این بدبختایی که فله‌ای گروه دارن کشته میشن از گرسنگی با سلاح غذا. صدای لپتاپ رو زد می‌کنم. این سوریه هستم، شیوخ هستم، میگه شیوخ فسواد دارم، مردم هم میگه پیروی دارم میکنم. درست نه بابا، نمیکنه. عربي شيء جبت بدشه. وهذه المرحلة الأخيرة يقوم بتحديد خطة تدخل أحوالنا الإنسانية الكارثية. شكرا لحبكم علينا. آیا مردم سوریه فکر می‌کردن؟ من یک سال قبل شروعی‌های سوریه بود. یک سال آقا اینقدر کشور امن رفتیم، گشت و گذار، منطقه سنی‌نشینش رفتیم، نقاط تاریخیش رو رفتیم دیدیم، زیارتی و سیاحتی رو همه رو رفتیم. اینجوری نبود. ما مسئول کسی که راهنمای موضوع بود گفتم که ایرانی ناراحت بود. گفت چه فرقی می‌کنه من چه باشم یه سنی باشم، وقتی ندارم کار. در عکس هم هوای ما داشت، اون مقدسون نخرید از سوریه، چون شما پروازی دارید در روی مقدسون تو هواپیماتون اشتعال ظاهر آتیش میگیره ما نمیدن، شما پول میدی میخری میمونه توی فرودگاه، این پلیسای فرودگاه برمیدارن. یعنی اون پلیس هموطنش بود دیگه، من خارجی بودم با هوای منو داشت به اومد اتوبوس خود نخریدا. بعد چی شد؟ باز زشتی که از طریق ماهواره ها به خورد مردم دادن، شیعه سنی انداختن به جون هم دیگه، کشتن تیکه کردن هم دیگه رو. بعد کشاورز دیگه نتونه سر زمینش برسه، ناامن نزل کرده، تولید غذا اومده از پایی از اون طرف تحریم مجبورن میکنه. میخواد براتون بگم تو ایران هم این سالها این اتفاق افتاده بوده 1914 تا 1917. بله انگلیس‌ها قلعه رو تو ایران خریدن. کار به جایی رسید که مردم ایران گزارش‌های نقل شد از یکی از استان‌های غربی کشورمون که 2 زن بچه رو ربودند، پختند و خوردند و ما تا اون روز قانون نداشتیم برای برخورد با این مسائل، چون آدمخواری در کشور مسابقه‌ای نداشت، نمیدونستن باید با زن چه برخورد کنن. قانون برخوردش باید برای برخورد با اینجا خوردن نداشت. آره عزیزم از ما اصطلاح گفت دیگه نظر کرد و پر خیش شدیم این توضیحی از ما شغاله چی شد؟ این چیزی که خود رو ببرن شما کردیم این پر خودش رو گذاشتن سنگ تیره این پر رو بزن که این صاف بره گفت دیگه نظر کرد و پر خیش شدیم گفتم که شما از ما دشمن هیچ غلطی نمیشه. من کارم دشمن شناسی، من دانشگاه فکر کنم چند استاد دانشگاه مملکتم که دقیقاً یک واحد درسی تعریف کردم نذاشتیم به اسم دشمن شناسی رو برام درس بشیم. همین چی شد؟
من کارم من بهتون میگم بهتون سنتی میتونه هر اتفاقی به سر خودم دشمن با دست خودمون داره میزنه با دست خودمون داره میزنه میاد قلبهای ما رو فتح میکنه ایرانی با دست خودش ایرانی رو بزنه مسلمان با دست خودش مسلمان بزنه در قرآن نفهم بسم الله الرحمن الرحیم انما المؤمنون اخوه اصلحوا بین اخویکم بابا بیاید به این جنگا رو برطرف کنید چرا من با من میزنم به این جنگا چرا صبح و شب یک سری آدمای اون طرفی که اینا وهابی اینا اهل‌سنت همین که اینا با اهل‌سنت سنی هم برن کشن داعشه چرا برن مسلمان میکشن یه سری اینا فتوان اینا من مبنی چی شده شبکه ماهواره‌ای نمی‌کنه شبکه تو لندن باشه انگلیس یعنی تمایل داره مشترک بوده چرا فلسطینی ما هست چرا العالم ما هست چرا المنار هست چرا حقایق ما هست چرا میگفتیم آقا اینا تو 11 کتاب خودشون میگن این نبوده می‌بینید یکی از دلایل بسته شدن فلسطینی تو نامه‌ای که انجمن ضد افترای اسرائیلی صهیونیستی انتشار داد یک هفته قبل از بسته شدن فلسطینی گفت یکی از دلایل فلسطینی دائم به مخاطبان خود میگوید صهیونیست‌ها در انفجارهای 11 سپتامبر نقش داشتند این شبکه‌ها دسته شد ما میگیم نقش بشید شما به مگه نمیگید جهان آزاده رفت کام یه بگو نه بگید نه به این داره تازه که قدرت رسانه‌ای که بیشتره که گفت نه فلسطین دسته شد ما خودمون هر کسی رو دیدید داره زشتی تبلیغ میکنه تو جامعه داره از تفرقه صحبت میکنه وحدت رو داره میشکنه چه وحدت ملی مونه چه وحدت اسلامی مونه بدونید این یا خود آدم دشمن پول داره میگه یا احمقی که عامل دشمن شده داره این کار پیش میبره و نتیجه هیچ فرقی نداره چه عامل دشمن باشه چه دشمن باشه چه دانا باشه چه نادان باشه نتیجهش عملا چیه؟ یه چیزی ضربه زدن به خود خواهر گلم برادر عزیزم شما هر شایی تلویزیون نگاه میخواید بکنید و ربطی نداره منو تو گور شما بذارم نه شما تو گور من اما من به عنوان یک پژوهشگر به عنوان یک ایرانی به عنوان یک مسلمان وظیفه شرعی رو به شما میگم من رائفی که تحلیلگر رسانه تو خونم خدا جمعه و توی محل کارم خدا شاهده ماهواره ندارم با اینکه میتونم با مجدد محل بشه یعنی چرا در من که تحلیلگر رسانه‌ام میدونم آتیش چون خودم میدونم یعنی منم نگاه کنم آتیش دارم آقا یک نفر صحنه مستحضر میبینه تحلیل چی میکنه سلیقه جنسی شباب میشه دیگه از کنار همسرش بودن لذت نمیبره تمام شد به تحلیل میخواد اینا مشکله اینو اتفاقی که من نگرانشم که چی بشه ذهنهای ما رو تصویر بکنن قلبهای ما رو تصویر کنن به واسطه رسانه ها و ماهواره‌ها آقا آمار طلاق تو مملکت ما از سال 89 به یک بار 4 برابر شد آمار طلاق عجیب غریب رفت بالا در استان سنان آمار 88 میشون 400 تا بود 89 تا میشه 420 تا مسئول ناظر بود بسیار من میگفت اجتماعی ناظر اون استان بود تو خبری داشته من شنیدم میگفتش که ما این بشه 420 بشه 450 یا 400 بشه 420 یعنی 20 تا 30 تا داشت اصلا یه هایی از این کار ما تو 1200 تا ما گفتیم خدا اثرش چه وقتی اثر دو تا شما میشه چون جای خیانت بود زن رو وارد دفتر مدگرايي میگم که چی شده میگم متوجه ارتباط همسرم با خواهر خودم میگم خب من چیکار ازتون در چیکار کنم میگم شما رو به خدا رو تلفن دارین برابر دیگه صحبت کنید بگو از اون میوزی که این فلان سریال رو نگاه کرد گفت من یادم نیست خب اون فلان سریال رو نگاه کرد این اثر رو میشه آدم‌ها همزاد پنداری کنن
میدونید ما صحنه‌های تصویری که می‌بینید دقیقاً همزمان داری می‌کنه چه خودآگاه چه ناخودآگاه. یه مثالی برای شما بزنم. آدم‌ها هنگام عبور از بحران‌ها حس خوبی شده. روانشناسی وقتی شما یه بحران رو پشت سر می‌گذارید که یه حالت خوشحالی می‌کنه، لبخند می‌زنه. شما دیدید یک نفر تو خیابون داره میره می‌خوره زمین. مردم نگاه می‌خندن. آقا این نفر خورده زمین برای چی می‌خندن؟ دست خودشون نیست. چرا؟ چون او تصویر رو که می‌بینه سریع آنالیز می‌کنه. اولین کاری که می‌کنه خودش رو می‌ذاره جای او. درسته؟ اون خورده زمین، او با او به لحاظ انتزاعی و ذهنی می‌خوره زمین. اما چون خودش نخورده زمین در واقعیت چون می‌کنه از بحران عبور کرده خنده شده. این دلیل روانشناسی مثلا. تصویر 60% یادگیری ذهنی میگن. بابا بچه همون رو اجرا میکنه. میبینه اولین کاری که میکنه به صورت انتظاری خودش رو جای اون کاراکتر میبینه. حالا اون کاراکتر داره خیانت میکنه به کی؟ اینا تو ذهنش میشه. بچه کوچیک 5-6 ساله رفت از روی اوپن خریده، خواهر 8 سالش خواب بوده. خریده با آرن زده روی قفسه سنگش شکست رفته تو قبلش مرده. چی دیده بوده در اثر خشونت جا آموزش دیده بوده از این شمسون. من بحثا فقط غیر اخلاقی نظر جنسی شدنش دیگه فقط میگه خشونت و تفکر دیده. بچه 3 ساله خدا بیامرزه پدر مادر این بچه تا حاضر شدن به این جوری دوربین صحبت بکنن و به وجود ما مصاحبه با این بزرگواران می‌ذاریم که ما ازشون درخواست کردم گفتم شما رو خواهش می‌کنم ازتون پیغام بتونم یه دوربین صحبت بکن که تا بقیه بفهمن. بچه 3 ساله که کردم بکنید بچه 3 ساله باید سر خود رو بگیرن که سره با نقل ماهاره فرسونه بیرون چی شده؟ یا نمیدونم ماهاره اینجای کارخونه که هم دیگه شد بچه اومده مادر کافی سر دو بخواه ماما بنزین دشمنش رو با کناب خفه میکن باری کنده برو بخواب بزنم بخواب این آمده با روشتری مادرش رو نفا خوشحال بود. حالا برو شکایت از چی شد؟ از خودت باشه به خودت باید شکایت. این اتفاقا به خدا مسائلی هست نمیتونم بگم چون خودش اشاره فرش شد چون بگم خودش صبح گناه میشکنه که چه چیزایی رو زنگ میزنن به ما میگن چه نامه هایی بعد این سخنرانی من تمامش کاغذ ذهن میدن چه نامه ها نوشتن چه اتفاقاتی افتاده. نمیدونه آدم میمونه بگه از یه طرف مردم احساس خطر کنن جمع کنن موضوع رو از اون طرف من آدم خودمون بیایم اشاره فرش رو به خدا آدم میمونه نمیدونه چه خالی تو سرش کنه به خدا نمیدونه آدم باید چی کنه بگی نکنه اشاره بدم نگی خب بابا مردم دارن نستن تو چی کار کنم. اگه شما بدونید چه ساعت ها و لحظاتی بر من میگذره وقتی اینا رو میشنوم بگن آسونه طرف تماس گرفته میگه بابا اعضای خانواده خودم نمیتونم تنها بذارم بابا جوونه داره میبینه تحریش میشه. اگر یک حکومتی به دنبال فقط حکومت باشه برعکس میشه میگه برید از اینا نگاه کنید همه چی کتابکاری ها هم آزاد میکنه میگه آقا اشغالتون رو بکنید با سیاستکاری نداشت چه اهمیتی داره 60% شرکت کنید یا 10% پدر کشوری که مهمه داره که شرکت نکنه برای ما مهمه امنیت اخلاقی خواهر و مادر فرزند پدر مادرش دارن چون مسلمانی این ضرب المثل مال ما نیست این مشکل شما این مال ما نیست این مال اروپایی‌ها مشکل که مشکل من هست چون من مسلمانی من سمع رجلا فنادى یا للمسلمین فلم یجبه فلیس المسلم میگه یه نفر بشنوه یه مسلمان میگه آی مسلمان ها بدادن جوابش نده مسلمان نیست بگه آقا تو مشکل خودته اگه آدم رو دنبال حکومت باشه میگه آقا برید کسافت کارتون رو کنید اشغالتون بکنید با ما کاری نداشته تو جرکتون کمشه کنید اصلا دوباره از کشورها برخی از شکل در انتخاب محروم میکنن یعنی حتی رای دادن ازش میگیرن
مرموم ظاهرا ما میگیم آقا BBC نگاه نکن تو سیاسیه نبود. همین شبکه‌ها که دارن در قالب سرگرمی مثلا این منم تو چیزی شکل گرفت دیگه جلسه‌ای برگزار شد توی اونجا این آقا خانمی که مدیر عباد رفت اسم ناظرم مدیر منو هستن اومدن اون جلسه گفتن آقا BBC فقط به درد بحران‌ها می‌خوره، مردم در زمان بحران‌ها BBC رو گوش می‌کنن، در غیر این صورت علاقه به شنیدن اخبار بگید ندارن. به من بودجه بدید، کار بدید، شرایط دارم فراهم کنید، یه شبکه می‌ذارم با بازی و سرگرمی و ترانه و فلان اینجور چیزا موتور اینا رو میرم کنم. وقتی اون قرضیدن استدلالش استدلال جالب و قشنگ و درستی و واقعا همینطور بوده، جالب و درستی بوده، پذیرفتم بهش بودجه که بودم گفتم برو بزن. خیلی خطرناکتر از BBC و امثال هم بود. غیر از صبح بشم که دروغ بکنم چه سگ دروغ بکنم خدا داره. حالا یه مثالی هم پخشنم و ارزم کنم. فقط بخوام از شما از دارست کنم شما مگر هر دیگه نه. متاسفانه از سه دشمن شرفی کار کردن خیلی کار سختی. خب بخاطر اینکه برای چی؟ بخاطر اینکه وقتی شما گوش کنید من توضیح بدم بعد میخوام براتون مثالی براتون بزنم. نگاه کنید. برای چی؟ بخاطر اینکه وقتی تو دشمن شناسی صحبت می‌کنی داری اینا رو می‌ذاری. یه چیزی می‌ذارن هست میگن که آقا دشمن گفت. باشه. نه. نکنه خودش از دشمن میگه. یه روش. مورد سوم آقا دارید اشاعه میدید روان کنید. همیشه اینجوری به شکل تحریم همینا رو میگید. بعد شما میگید در عمل بسم الله آقا شما یه جمعیت ماشاءالله در دیوار دارید می‌ریزید. ما اومدیم سخنرانی کردیم در مورد دشمن شناسی شما بهتون ترتیبی اگه ترتیب این همه سوال این همه قانون مهدویت و این همه چیز علیه صهیونیسم کی رفت کرد؟ یعنی میاد آدماشون رو میفرستن به خدا قسم تحلیل میدن. من یه چیزی از شبکه دعا رو میذارم نگاه کنم. اکی اسمش چیست؟ بچه کجاست؟ این برای پارازیته. میگه این فرچیز اسمش چیست بچه کجاست؟ به شما چه؟ میگم به فکر کنید به چه چرا کنید؟ نه برای جاسوسیه. این هم میگه با من کجا پیدا شد که ما رو زدم؟ نقشه ما رو برملا کردن. این چیه؟ با ما تماس بگید. این برنامه 2 سال پیششون. اینم برنامه یه ماه پیش. 8 شهریور ماه 1393 خورشیدی و 19 سپتامبر 2014 میلادی. در برنامه صفحه آخر این شهر می‌پردازیم به علی اکبر رائفیپور. وقت باشه تک تک اینا رو براتون بررسی رسانه‌ای بکنم. خب که چرا این عکس منو گذاشتن؟ عکسی که پیرن مشتی دارم و یه تحریشی همه اینا رو حساب. یه نکته رو بگم. رائفیپور گفتن حسنشم بگو. حسنش من البته نباید بگم، روشن است. همه رو شنیدیم میشنویم. آدمی است بسیار خوش حافظه و بسیار خوش بیان. هیچ چیز مهمی نگفتن، اشتباه نکنید. اون حافظه‌اش خوبه، بیانش هم خوبه. آدم که حافظه‌اش خوبه، بیانش خوبه، خب سال چی میگه؟ این مهمه. آدم خوش حافظه، خوش بیان میتونه مردم هم منحرف کنه، مردم هم چی؟ هدایت کنه. یعنی هیچ امتیازی نبود. فقط ابزار بود. خوش بیانی و خوش حافظی ابزار. یعنی اولش اینو میگه تو میگی نگاه کنید ما منصفانه نگاه کنیم. حالا من اینو میذارم تو 11 دقیقه جدا کردیم. فقط براتون. پس چقدر جالب حرفا که دقیقاً میزنه ایده در مملکت خودش داره به من میزنه. به قرآن این وای این این خودی ریش داره که خود منه. اینو نمیدونی چیکار کنی. گفت مارادونا رو بریم کن. اینو بابا. چیزا همه‌شون قصه پردازی‌های شبیه هم داره. تو وبسایت‌هاشون فراوونه. علی اکبر رائفی فقط رائفیپور این درست. من علی اکبر رائفی 37 ساله. دروغ خیلی آشکار، یعنی خیلی واضح. متولد مشهد، دروغ بزرگ شده تهران، محل شهرها. دروغ مثلا بچه شرقی منجا اعلام میکنه ما بچه کوی زینبیه تهرانم. ما پدرمون ارتشی نیروی زمینی خود کوی زینبیه تهران رو بزرگ شدیم. اونجا خونه سازمانی، بعد نظامی هم تو شهرهای مختلف میرفتیم میشدیم. افتخارم میکنیم بنده خدا.
بعد 30 سال خدمت 8 سال تو جنگ بود، کل دار دنیا زندگیشو همه چیزو جمع بکنید 120 میلیون بیشتر شاید ما پدر ما هنوز سرمایه نداشته باشه و خدمتش رو عرض کنم. همین الان هم بعد بازنشسته شدن هم داره کار میکنه. خودم کل پولم جمع شد یه بار یه جا میام گفت ثبت من 2000 تومان گفتم آخه من ماشینم انقدر حساب کردم نمیگم مثلا کل پول سرمایه زندگی من حتی پولش لپتاپم 110 میلیون میشه. اینم به نیت خیر هم 110 عدد چیزی. این نه مورد این بحث رو میخوام بگم نه. ما افتخار میکنیم که آقا سالم زندگی کنیم. حالا گوش کنید به کجا این دیپلمش آموزه نمیشه. دروغ مثلا دیپلم آره آذربایجان میشه. ما قوام نظامی میشه. از دوره دبیرستان توی سروش نوجوانان مطلب می‌نویسه. نه توی نوجوانان اصلا 10 سال طول نکشید. سال 71 72 من این جغل بچه بودم. سال 75 20 سالش نشده. 75 20 سال. یه هیئت می‌داره به اسم هیئت منتظران مهدی که بیشتر خودش توش فعال است و سید محمد سادات اخوی. من این بابا رو تو این لحظه تو موقعی که اینو شنیدم از این نمی‌شناختم. اسمش هم نشنیدم خدا دارم میگم که از آره من خدا من شخصی قیافش شبیه مجری تلویزیون واسه خوشم میگه مجری تلویزیون برنامه نسبی حالا این رو چسبونده به ما باید بریم بررسی کنیم ببینیم چه داستانی داره چه فیلمی داره. از مدیرای شهرداری و یه جمع همسن و سالای خودشون رو جمع کرده بودن با همون شهرها مدگرايي سخنرانی میذاشتن که همین آقای علی اکبر خان رائفیپور هم از همون جوانی در واقع مدگرايي میکرد، سخنرانی میکرد، از همین حرفا میزد که الان میزنه ولی یه مقدار خام‌تر. Voice of America VOA اسمش روشه صدای امریکا. در هر حال اون موقع که عرض کردم که اون هیئت داشت هیئت منتظران قانون پرورش‌فکری کودکان و جوانان رو شروع کرد. بالا خونه اون محله هیئت منتظران مهدی تو همون منتظران مهدی ببخشید تو همون شهراران خودش با مادرش زندگی می‌کرد. الان کجا زندگی می‌کنه هیچ وقت معلوم نشد که پدر علی اکبر رائفیپور کیست و چه کاره بوده. هیچ وقت معلوم نشد پدر علی اکبر رائفیپور کیست و چه کاره بوده. مادرش یکی از خبرنگارایی که الان در اروپا خبرنگارای ایرانی که الان در اروپا گفته بود که همسرم به غیبت رفته. من بهتون میگم چرا این حرف داره میزنه. این میخواد بگه بحثای مهدوی که این آدم داره مطرح میکنه بحثای برگرفته از دکون دستگاه بازی‌ها و خرافات و این به غیبت رفته و با امام زمان مرتبط و از این حرف خیلی دقیق دارن کار میکنن. یعنی مثل امام زمان غیب شد. یعنی مثل امام زمان غیب شد. بحث مشخصه داشته هیئت منتظران. تو بحث مشترک داشته هیئت منتظران. یکیش این که مهم البته این که یکیش این که دختر و پسر توی هیئت کنار هم میشستن. بیشور هیئت هم نرفت آقای نمانی جدا نبود مثل هیئتایی که الان مرسوم است یا مساجد مثلا یعنی الان مرسومه اینا قبلش قاطی بوده مثلا مختلف. و دومی که موضوع اصلی و همیشه امام زمان بود، یعنی هر دو بچه من اینو گذاشتم چون از خیلی همین با پریروز با گفتیم دیگه گفتم بابا ایدار از اون مرده. خب بعد ما یکی از اقوامون دیده بود و زنگ زد و چاکی بود پشت می‌داد و خودشون ببینن ابجد آوازشون بگیره و فلان. ما با اونم طرفش می‌خندیم، رفتم منزل پدرمون پسر بهش میگم می‌خندیم با من چطور زیاد میگن. یعنی اینجوریه. یعنی کسی که نبینه با خودش چی میگه؟ کسی که اینو نگاه می‌کنه که معمولا صدای تصویر صدا ایران نداره، درسته؟ بعد دارید ماهواره دلبگی رو دارید تو هم گوشه چند می‌زنید همین یادی که با بشافتون غیبت بنده نشون بده نمیاد اینجا. همین که شد اون نگران این که وقت رائفی رو جذبش نکنه داره تهمت زدن با اتهام چه کار میکنه و همش اصول عمل زبان شخصی که وزارت اطلاعات روش همیشه حساس بود. کویت دختر پسر واسه بودن چون نماز مهد زدن وزارت اطلاعات حساس ولی بعدش
سال 78 رائفی من 78 سن و سالی نشد دیگه 78 رائفیپور چی میشه؟ اون میگیره به طرف اطلاعات بازداشتش میکنه شبایی تو زندان توحید بازداشت میکنه زندان توحید مثلا زندان کجای ایران هست اصلا خب یعنی حتی ما یک بار تا الان شده با برخی از دستگاه امنیتی جلسه داشتیم به خاطر این فرقه‌هایی که دستگیر میکنن مشاوره خواستن فلان اینجور چیزا و بحثا اما نگاه کنید ببینید چطور یعنی دروغ یعنی دستگیر شده ما رو سابقه دارم کرد نگرشون داره و وقتی آقای رائفیپور از زندان میاد بیرون یکی دو ماه بعد جنبش مساف رو میندازه. جنبش مساف سال 89 بود که یعنی 75 مساف داره حالا ما رو قدیم بود ما اگه خودمون میکشیم سایت موزی جهانی معرفی بشه نمیتونستیم مجاز شدن جنبش مساف ایرانیان سازمان تبلیغات اسلامی و سازمان فرهنگی هنری شهرداری تهران کمک میکنن که تشکیلات جنبش مساف و گسترش اگه اینا یه سر پول داده باشه من برای یکی از این مسئله شهرداری تهران گفتم خدا وکیلی من آتیش گرفتم چرا گفتم بابا آبروی ما رو برده اینا ماوره گفتن شهرداری به اینا پول میده یه سر پول میده آقا یه پولی بدید ما دلمون خنک بشه بهش بدن و یک پژوهش شدید جنبش مساف هم درست میکنن که رائفیپور توی سخنرانی ظاهرا منظم داره و اینکه همه جا میگه من استاد دانشگاه هستم قاعدتا همین پژوهش شدید خودشه مال جنبش مساف. حالا نتیجهش چی میشه؟ ببینید به من میگن مثلا تو صفحه فیسبوکشون مردم ریختن چرا چرت و پرت میگی این دانشگاه خود ما داره درس میده استاد خود ما دانشجو ما آخه اینو چه داره آقا چرا مزخرف میگی که همین الان همسایه ما این آدرسشون داره آقا چرت و پرت میگی این باباش شاغل فلانجا بود خب اینجا پدرش یه برنامه اینقدر خوشگل نمیشه چرت و پرت میگه اول زبانشو میکنه کلی هم درجه ما خب بلدیم ما 20 نفر آدم گذاشتیم گفتیم برید چرت و پرت بنویسید خب یعنی چیزایی براشون نوشتن حالا و بودو خب بالاخره که مثل اصل دشمن شناسی باید چی باشید بعد جالب همین فوشایی که اینا میدن همین داخلی‌ها دارن به خودمون میدن به خودمون همین البته اونی هم که درس هم بسته بشه چرا جواب بدی درگیر اینا میشی کار داری هزار تا جواب به زنگ میزنن آقا این مشکل دارم اون جواب ندی میگی جواب نداشتم نمیدونم کجا جواب اینا رو میدم اما جواب داخلی ها رو نه چرا؟ چون سخته چون خودیه گفتم مگه میشه خودمون رو بزنیم دشمنش غلطه نیست این اصل اینا در مورد بقیه هم که صحبت میکنن همین ها بتونید آی فلان مسئول اینجا رو چیکار کرده ما یکی از این زبونای فامیلمونه که خودم 6 و 8 میزنم بعد صبح داشتم تو حرفا اینا میشه بعد که اینو دیده دیگه نگاه نمیکنه فوش میده دیگه من هیچ چیزی نشستم که تو رو دیگه که میشناختم خب هیچ واضحه بود که تو مزخرفات دیگه گفته هم بازی بودیم با اول که سن و سال ما رو کجا بزرگ شدیم همینا رو میدونید ببینید اینجوریه میگه کل چیزی که اینجا گفت یکی اسم منو درست بود یکی دیگه هم این که خدمت شما هستم یه جنبش مسافی داریم و یکی هم که حسابداری من خوندم ما حسابداری چی میگه اینجا میگه لیسانسش هم نگرفته میخواد بگه چی میخواد بگه شأن علمی نداره و جالب هم میتونه توی جلسه کشور خودمون تمام این حرفا رو 3 سال قبل یه آقای توی جلسه به خودمون به خدا همین حرفا گوش شما خوشحافظه خوب حرف میزنید اینجوری اما اینی همین هم اصلا انگار که تمام این فایل‌ها رو اینا از این وقتش خدا داشت خب ببینید عزیز من داستان سر اینه دروغ بابا من یه سال از شما مردم بوشهر میپرسن شما دیگه خود این سوال خوب جواب میدید مطمئنم که این تاریخ 200 ساله گذشته ما یه رجوع بکنید آقا بخشی از مملکتمون رو جدا کردن کشتار کردن حمله کردن قحطی‌ها رو وجود آوردن نسلمون رو چیکار کردن چه میدونم ترورها کردن شبکه‌های فراماسونی اینا چی ساختن کدومش این کشور بیشتر پدرمون در واسه 200 سال خب پس چرا 200 مردم میمونن تعطیله چون پینوکیو بعد 80 قسمت فهمید بالاخره گربه نره رو با مکار اینا بعد 80 آدم شد چوب بود آدم شد بعد 80 سال میگه اینجوری پدرمون رو برد بازم طرف میگه نگه آقا قرار بود سالوز شهادت رئیس دلواری که تقدیم ثبت بشه وزیر امور خارجه اینا اعتراض کرد پررویی رو نگاه کنید خدا بکشید
ریخته از اون ولی دنیا بلند شده من اینجا بخشی از مملکت ما رو بگیر، حالا دلیرانه غیور مردان این خطه وایسادن جلو پوزات رو خاک مالیدن، خون دادن موقتی و پورو شما تو کشور خودتون نباید این کارو بکنید. نه همین است. بعد انتظار داری بی بی سی فارسی به برنامه شما در مورد تعالی کشور ما حرف بزنه، تعالی یک چیزی بگه که به درد شیعه بخوره، به درد جمهوری اسلامی بخوره، به درد اسلام بخوره، به درد ایران بخوره. یه چیز همشون همینه، آلمانش هم همینه، روسیه هم همینه، انگلیسش هم همینه، آمریکاش هم همینه. حالا روسیه خود رو هم نزدیک شده سر منافعش. وگرنه نگاه عقیدتی روسیه تو سر ماجرای سوریه با ایران هم مشترک بود هدفش تقریبا، درسته؟ آیا روسیه نگران حرم حضرت زینب بود؟ نه منافع خودش چیز واضحیه. آقا یه چیزی من خوندم چقدر جگرم آتش گرفت. این جانبازه شیمیایی ما که چی سختی کشن، یه روز صدات میگیره نمیتونی بلند حرف بزنی، صدات رو نمیشنون، اصلا آدم خفقان میگیره، اعصابش خورد بشه. 30 سال تو خونه افتادن، خفت کردن، خون بالا آوردن، چه سختی. این شیمیایی ها هلند و آلمان و انگلیس و آمریکا میگن بیان. بعد حالا با این شیمی اینا برای مداوا میرفتن کجا؟ همون کشور. الان خصوص آلمان. حالا اینجاش نگاه کن، اینش درده برای چند وقت پیش سند خود اینا رو کردن که بیمارستان‌هایی که مداوا می‌کرده جانبازای شیمیایی ما رو یک نسخه از پرونده رو میفرستاده برای کارخونه تولید کننده ماده شیمیایی که ببین اون چیزی که مد نظرته شده یا نه، می‌خواستی بچه پر بشه شده، ببین این بلای سرش اومده، اینقدر در معرض اینقدر دوز ماده شیمیایی بوده، ببین سرش اومده یا نه. خوبه بعد اینا میاندن از روها بشن این حرامزاده‌ها که دستاشون تا آرنج تو خون مردم دنیا قاطیه. سرتون درد بردم، عذرخواهم. فقط من یه قبل اینکه جلسه تمام بشه خواهش میکنم، چون جلسه شلوغه، ببینید دری که این سمت آقایون هستن، اول آقایون خارجشن خانم رو تأمل بفرمایید. اون سمت کنید دری هست اگر خروجیه، من نمیدونم مطمئن نیستم، اگر خروجیه آقایان خانم بعد خانم اول آقایان نمیشه کلا میگن آقایان مقدمه. این شب حداقل اینجوری بابا جنبه داشته باشن. رئیس دست نمیشه. سرتون مهر بردم اسخان تجدید در سرتون امام زمان. برای همه آرزوی سلامتی خوشحالی و خوشبختی میکنم. در پناه امام زمان باشید. صلوات علیه. این داره یکی من سیدی برنامه رو از